سلام بچه ها، من مازیارم، اینجا کانال ماستریم. امروز اومدیم دوباره با آنباکس یه محصول گیمینگ دیگه و یه چیزیه که خب خیلی حرف و حدیث سرش بود از روز اول طراحیش و همه میگفتن چرا سفیدشو زدین طراحی کردین و رنگای دیگهش هنوز خبری ازش نیست، مشکی بهتره و خیلی به قول معروف بحثای زیادی بود راجع به این موضوع. میدونید چیو میگم چون حتما تایتل ویدیو رو خوندید. دو رنگ مختلف از کنترلر دوال سنس PS5 رو امروز آوردیم برای آنباکس و معرفی. رنگ مشکی مات و رنگ قرمز یا همون حالا قرمز صورتیه که تازه معرفی شده امسال. میخوایم آنباکسش کنیم ببینیم تو دل بسته‌بندیش چه چیزایی قرار داره و یه سری توضیحات کلی در رابطه با خرید دسته‌های پلی‌استیشن 5 بهتون بدم. اگه قصد خرید دسته پلی‌استیشن 5 دارین یا اگه در رابطه با دسته پلی‌استیشن 5 اطلاعات دقیق و کاملی ندارین، حتما با من همراه باشین که میخوام یه سری اطلاعات جالب در اختیارتون قرار بدم. بریم که داشته باشیم. خب بچه‌ها، اول بریم با همین دو تا دسته رو آنباکس کنیم، یه بررسی ظاهری داشته باشیم روی هر دو تا دسته و بعد از آنباکس میخوام یه سری راه‌های تشخیص دسته اصل و فیک رو توی پلی‌استیشن 5 بهتون یاد بدم. البته که خیلی چیز زیادی نیست ولی امیدوارم بهتون کمک کنه. پس اول بریم با هم آنباکسش کنیم و ببینیم داخلش چه خبره، بعد با هم برمیگردیم و یه توضیحات کوچولو واسهتون دارم. بریم که داشته باشیم. خب سریع اینو آنباکسش کنیم ببینیم چه چیزی داخل بسته بندیشه بچه ها. یه دونه یوزر منوال داره مجدد مثل همیشه. و اینکه خود دسته چه جالبه بچه، رنگ خیلی جالبی داره. یه رنگ قرمز صورتی داره اگه دقت بکنید و مات هست، خیلی خوشگله. دکمه های دسته هم صورتیه، یعنی رنگ خود دسته است. البته میگم خیلی ها میگن زرشکی قرمز، حالا خیلی اسم میشه بودش ولی هرچی که هست رنگ قشنگیه. اینم پشت دسته، اینم قسمت بالایی. این از رنگ صورتیش. بریم برای آنباکس رنگ مشکیش که رنگ مورد علاقه خودمه. این رنگ چون هم مشکی ماته بچه. اینم همینطوری منوال داره دوباره. حالا یکی نمیدونم چرا، شاید واسه یه کشور دیگه است ولی بزرگتره یکم منوالش. و حالا شد بچه به نظرم، چه رنگ جذابیه، رنگ مشکی مات. من خودم سلیقه‌ام بچه این رنگ دست است، خیلی خوشگله، خیلی ماتیش جذابه. دکمه‌هاش هم دوباره همونطور که میبینید هم رنگ خود دسته. خیلی قشنگه بچه این رنگش. من خودم برای خودم همین رنگش رو برداشتم. عالی، یه چیز خیلی پرفکت. یه چیزی هم که واسم خیلی جالبه،
اینه که کیفیتی بچه خیلی خوب عمل میکنه پلی استیشن تو دسته‌هاش. واقعا حالا نسبت به دسته‌های پلی استیشن 4 خیلی با کیفیت تر شده این دسته‌ها، یعنی جزئیات خیلی بیشتری داره. یه تیکه‌های شیشه‌ای اگه نگاه کنید اینجای دسته داره، خیلی با کیفیت تر شده. و همین، اینم رنگ دومش. تو ادامه ویدیو با من همراه باشین، میخوام یه سری توضیحات بیشتر بهتون بدم. بریم که داشته باشیم. خب بچه با هم آنباکسش کردیم، شکل ظاهریشو دیدیم چه محتویاتی توش داشت و اینکه خب خیلی از روز اول که پلی استیشن 5 عرضه جهانی شد خیلی نظرها مختلف بود راجع به اینکه چرا تک رنگ دادید، مشکی و سفید دادید، چرا تو رنگ‌های دیگه نیست، چرا پلی استیشن 4 مشکی رنگ بود ولی پلی استیشن 5 سفید رنگه. خیلی از فنا اومدن روش تغییرات ظاهری انجام دادن، پلی استیشن 5 رو مشکی کردن، یه سری اومدن یه سری استیکر واسش طراحی کردن، دسته هاشو ویدیوهاش تو یوتیوب خیلی زیاد بود که دسته رو باز میکنن رنگ مشکی میزنن و سونی خودش متوجه شد که میتونه از این بازار هدف استفاده کنه و خب دسته های PS5 یا خود پلی استیشن 5 رو توی چند رنگ مختلف عرضه بکنه که تقریبا حدوداً 7-8 ماه 9 ماه بعد از عرضه پلی استیشن 5 دو رنگ دسته معرفی کرد. خب یک رنگش همین مشکی بود که من آنباکس کردم واسهتون و اون یکی رنگ هم آنباکس کردم واسهتون، رنگ قرمز داره. خب اینم یه سری شایعه به وجود اومده، شاید حالا نسخه‌های بعدی پلی استیشن 5 تو رنگ‌های مختلف یا تو باندل‌های مختلف به این دو تا رنگ محدود بشه یا به رنگ‌های بیشتر، ولی خلاصه این که سونی بالاخره از اون قالب در اومد و سعی کرد مثل پلی استیشن 4 رنگ‌های مختلف دسته رو ارائه بده توی پلی استیشن 5 هم. و خب خوش به حال اونایی که منتظر این قضیه بودن و تونستن این دسته رو تهیه کنن. امیدوارم شما هم اگه این رنگ دسته رو توی پلی استیشن 5 دوست دارین بتونید برید تهیه کنید. اینو بهتون بگم که در رابطه با دسته پلی استیشن 5 کنترلر دوال سنس من یه ویدیو خیلی کامل ساختم که لینکشو براتون این بالا میذارم، میتونید برید ببینید. قابلیت‌های دوال سنس رو براتون کامل توضیح دادم و یه سری قابلیت‌های پلی استیشن 5 رو، و اگه تا امروز هنوز ندیدینش حتما برید و نگاه بکنید. یه موضوع دیگه در رابطه با دسته‌های پلی استیشن 5 و خرید دسته‌های پلی استیشن 5 همیشه یه موضوعی که ذهن همه رو درگیر میکنه اینه که خب من از کجا بدونم این دسته که دارم میخرم دسته اورجینالیه یا دسته فیکیه، از کجا معلوم که خوب کار میکنه، کار نمیکنه، خراب میشه زود و خیلی سوالای دیگه. خب چون میدونیم طرح فیک دسته های چه پلی استیشن چه ایکس باکس خیلی زیاده تو بازار، یعنی از طرح اصلیاشون بیشتره. خب اولین کاری که میتونید بکنید حتما از یه فروشگاه معتبر تهیه کنید. اگه نمیدونید از کجا باید تهیه کنید، فروشگاه وست که اسپانسر این ویدیو هست میتونه دسته‌های کاملا اورجینال رو در اختیار شما قرار بذاره. من لینکش رو توی دیسکریپشن میذارم، سر بزنید به صفحه اینستاگرامشون، سفارش اینترنتی قبول میکنن و اینکه خب به همه جای ایران هم ارسال دارن. این یه راه. حتما مطمئن بشید، یعنی اون دسته رو باز بکنید، یه نگاهی بهش بندازید هر چند کوچیک. میدونم که خیلی حرفه‌ای نیستید، میدونم که این تشخیص این دسته حتی برای خود فروشنده‌های مغازه هم خیلی سخته، انقدر که این دوتا نزدیک به هم هستن. یکی از راهاش حالا نوشته هایی که پشت دسته پلی استیشن خورده شده، این حالا یه حالت هک شدگی داره و حتما با این کنترلر یه ذره کار بکنید، نرمی و خشکی دکمه‌ها رو امتحان کنید. خیلی نباید صدای عجیب غریب و خشکی بده، چون واقعا دسته پلی استیشن 5 یه دسته نرمیه. با جویستیکاش یه ذره کار کنید، با اون تاچ سنسیو وسطش یه ذره کار بکنید، کاملا متوجه میشین. اگه امکان تست بهتون میدن حتما تستش بکنید، بعد خریداری بکنید. هیپیت فیدبک یا همون بازخورد لرزشی که دسته پلی استیشن 5 داره کاملا مشخصه بچه‌ها. یعنی شما توی خب بازی‌های مختلف میاین به نسبت اون بازی ویبروهای مختلف دریافت میکنید و باهاش کار کنید، کاملا متوجه میشید. اینجوری نیست که شما از رو بسته بندی و فقط این که دسته رو ببینید بتونید متوجه بشین.
و تفاوتش هم برمیگرده بچه به کیفیت ساخت. نمیشه گفت دستای فیک خیلی کیفیت بدی دارن، نه ما دستای فیکی داریم، خیلی از دوستای منم گرفتن، خودم هم 1-2 بار گرفتم و طولانی مدت برام کار کرده. این برمیگرده به نحوه استفاده شما و اینکه خب شانسی که دارید. اگه خوش شانس باشید دسته خوش ساخت گیرتون میاد و واسهتون چند وقت کار میکنه، اگه هم نه که تو 1-2 ماه شروع میکنه حالا به خراب شدن دکمه ها، آنالوگا کم کم میپرن و نمیشه خیلی دقیق گفتش که چقدر این دوتا تفاوت دارن، اون یکی چقدر دون میکنه یکی چقدر دون میکنه. کاملا شانسیه. یه موقع میبینید یه دسته فیکی شما میگیرین که کیفیت خیلی بدی نداره، ولی یه موقع میبینید یه دسته فیکی میگیرین که کیفیتش فاجعه است و شاید تو 1-2 ماه کاملا غیر قابل استفاده میشه. از طرفی حتما بچه‌ها سعی کنید دسته اورجینال بگیرید، چون دسته پلی استیشن 5 زمین تا آسمون با دسته پلی استیشن 4 تفاوت داره، هم تو بازخورد لمسی هم توی تریگرها که اسمش ادپتیو تریگر هست. توضیحاتشو گذاشتم توی ویدیوی پلی استیشن 5 هم برید ببینید. خیلی نوع کارکرد ال و آردو با هم نسبت به پلی استیشن 4 تفاوت داره. خب شما تا یه جایی وقتی این تریگر رو فشار میدین هیچ سفتی نداره و از یه جایی به بعد میاد استکاک ایجاد میکنه و مطمئنا اگه کیفیت ساخت خوبی نداشته باشه این تریگرهای دوال سنس خیلی راحت هم خرد میشه هم خراب میشه دیگه. تعمیر کردنش کار سختی، پس خیلی حواستون باشه که هم از جایی معتبر خرید کنید، همین که اگه ممکنه و اگه میتونید حتما تستش بکنید و بعد بخریدش که یه موقع خدای نکرده پشیمون نشید. همین بچه‌ها، خیلی ویدیوی شلوغی نبود ویدیو این هفتمون، فقط به دلیل اینکه این دوتا رنگ دسته بر من خیلی جذاب اومدن این دوتا رو خریدم و خواستم آنباکسش کنم و شما هم بتونید اطلاعات بیشتری راجبش داشته باشین. اگه تجربه خرید دسته فیک دارید، اگه واقعا با خرید دسته فیک به مشکل خوردید یا نه به مشکلی نخوردید و چند وقت براتون کار کرده، حتما بیاین تو کامنت ها برای من بنویسین. اگه کانال رو تا الان سابسکرایب نکردین بچه‌ها حتما سابسکرایب کنید و این ویدیو رو به دوستاتون معرفی بکنید و هر یه دونه لایکی که میزنید بچه‌ها کلی انرژی به من میده. ممنون که تا اینجای کار همراه من هستید، منو حمایت میکنید و همین. خیلی مخلصیم. شب و روزتون بخیر. خیلی دوستتون دارم. خداحافظ.